سلام بچه، چطور؟ خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. و توی این ویدیو بچه اومدیم بریم سراغ روم تورای خفن. شما حتما روم تور خودتون به صورت افقی به آیدی تلگرام زیر ابوالفضل_LQ1 بگیرید بفرستید که من بهشون ریاکت کنم. دمتون گرم. بدون هیچ معطلی دیگه میخوایم بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. سلام ابوالفضل. سلام داداش من، چطوری؟ وای که از در وارد میشی یا خدا یا خدا. این ورتر پنکه به به. این ورتر هم یه دونه تخت عشق من. این تخت چه اینجا خوشگل. ستاپ کنسول منه. بنازم. این دسته ایکس باکس الیت که قابلیت تنظیم شدن داره. این اینجوری میشه، این یکی اینجوری میشه. چقدر خوشگله. قابلیت تنظیم شدن داره. ستاپ همینه. تلویزیونم هم سامسونگ دیو 8000 4K. به به. ایکس باکس سری اس. ماما میا ماما سیتا. پای شارژ دسته. تو این کشون چیز خاصی نیست. پی اس پی؟ دو تا دسته برای پی سیم دارم. پی اس پی نبودش دیگه بود. چی بود؟ بعد این این چی بود رمیزت؟ این چیه؟ سبزه؟ بعد این ورترم که میام یه دونه مودم اینجا. به به. این ورتر لباسامه، هدفون، هدست آلو. من یه دونه از این رگالا باید بگیرم، مثلا خیلی نیاز دارم. استفاده نشده. اینم ستاپ منه. به به. لپتاپ هم ویکتوس اچ پی جی تی ایکس 1660. خفن. اینتل آی 5 نسل 12 اگه اشتباه نکنم. اسپیکرام اینم پایه. هدست هم رد دراگونه. اینجا یه دونه ایرپاد سامسونگ داریم. به به. بعد همه چی من سامسونگه. این چقدر نور میده. موس چیز بود فکر کنم. موس اونیکوما. هدست هم بچه اونیکوما کلا اگه دنبال آر جی بی برین سراغ اونیکوما، یعنی هدستاش از اینجا کلش آر جی بی، یعنی کلا اگه آر جی بی دوست دارید برید اونیکوما بخرید. کیبوردم هم رد دراگون K617 اگه اشتباه نکنم. خفن. مایکم هم رد دراگونه. موسپدم خیلی باشه. موسپدم هم برند نداشت. آره. این کیبورد رو خودم کاستومش کردم، یعنی اینو زدم کریستال کیکپ خود رد دراگون زدم روش. ساعت دستم هم شیائمیه. دوباره ساعت اینم HK8 پرو مکس. پاور بانک و بچه اونایی که ساعت چیز دارن هوشمندن به این خوبه یا نه؟ من خیلی دوست دارم یه دونه بگیرم، نمیدونم مثلا باحال میصرفه نمیدونم چه جوریه. یه دونه اگه حتما من پیشنهاد بدین خوبه یا نه. واقعا میخونم کامنت. ندارم. کل ستاپ من اینه. اینم صندلی دیکس ریسره. اینم یه دونه تابلو اکشن فیگورام. بعد ایکس باکس هم آنلاینه. بازیام هم اینه. آفلاینه. بازیام هم ایناست. فورتنایت، فورزا، یو اف سی 5. یو اف سی 5 چطوره؟ من یو اف سی که بازی کردم 3-4 هم یه بار رفتم توش بازی نکردم. داشته باشه. واقعا داره. قلب دانجی رو دارم بچه‌ها میترکونن همین الان. و برو بریم سراغ ویدیوی بعدی. لیتس گو روم تورت. از 1 تا نمره A تو بهت میدم. لیتس گو نکست. آفاس خوبی؟ این اتاق منه. سلام داداش، چطوری؟ اینجا اتاقم چقدر شبیه قبلیه تختت. اینم یه دونه هنگدرام. کره حصیری. کره لوفیه. میایم این طرف. اینجا شوفاژم. به به. این کارتون گوشیمه. هنسفوری. بازی مافیا. مایک جامدادی جای او. جامدادی چه خوشگل بود. مافیا. جامدادی خیلی خوشگل. مایک جامدادی جای اود. که یکی دیگه جای اود. ایول این باله. این خیلی باله. ما نمیبینیم که داره. حالت خوبه؟ دیگه هستش. اینجا یه دلاریه. 50 تومانی تک تومانی رو. این تو هم وسیله هم. ایول این خیلی باله. این خیلی آره آفر. شما هیچی نمیبینیم. حالت خوبه؟ آها الان شد. این هم همینجور. اینا چی هن؟ میقایم اصل به اینجا یه دونه موسپد. یه دونه موس رد دراگون. موس اینو فیلمشده معمولی گرفتم. رد دراگون دیگه. رد دراگون که نیست. یا رد دراگون یا رد دراگونه. تا بعدش هم شده اوکی. اینجا یه دونه مانیتور 32. چه باحاله. اینجا یه دونه کیبورد خیلی معمولیه.
اصلا اینجا هم یه دونه کیس مشخصات کیس چه خوشگله. وای فای نسل 14 کارت گرافیک 580 آریس 580 16 گیگ رم SSD 1 ترابایت. آخر برای آریس 580 بیتری RTX 2060 رینگ لایت. آریس 580 یکی از ارزونایی که خیلی پرفورمنس خوبی میده. اینا هدفون تسکو. به به. دیگه چی؟ دیگه همینا. چه صفحه‌ایه چقدر باحال این صفحه. ممنون میشم که به رومتور از 1 تا نمره 6 رو بهت میدم. برو بریم سراغ رومتور بعدی. Let's fucking go. چطوری گفتم بیام اوه قرار فشار بخوریم مثل اینکه. چجوریه؟ ای وای من. اول ای شروع وای کنیم من. سیستم سعوده در حد فکر کنم 60-70 تومن. حالا از این بگذریم. چرا؟ اینجا دو تا مانیتور و بک‌گراندشون هم انیمیتوره. بعد میایم اوه تابلو چقدر خوشگل تابلوهاست. از دورم تو این حالت میشه. خب بعد اینم ابتکار خودمه و به نظرم چیز جالبی. فکر کنم قبلا دیدم ولی یه لحظه یادم اومد اینم زدن. چیز خیلی خفنی شد این بغل. آره. کلاه لوفیه دیگه. این ور مثلا کلاه یه انیمه، سینما یه انیمه دیگه. انیمه بازی. کاتانا داری؟ و مال اونم انیمه است. باز این ورم یه موقع که بازم هنوز سفارش دادم. این ماه خیلی بعد حتما نخونیدش، یعنی بخونی دیگه افسرده‌ای در این چیزه. بعد حالا اینور فیورم و با چند تا اگه سوریامو گذاشتم اینجا. چقدر خفن انیمه باز شدیدیه داشت. یه دونه لپتاپ تازه گرفتم اینم گذاشتم تو اینجا. حالا باز ایده براش دارم. حالا گفتم اینجا ببینیم چی میشه. و اینم یه میکروفون استودیوم که کارهای پیج هم انجام میدن. بعدش هم اینم یه کیبورد فاصله. چقدر خوشگله چیز مثبته. از اینم چیز خیلی خفنیه. ایرانیه ولی اصلا خارجی خیلی چیز کردی. کاسم کردی. خیلی خوبه. صداش خیلی خوبه که هر کی خواست بگیره. اسمش چی گفت؟ اینم چیز گوگلی خیلی باحالیه. مال کیبوردم گفتم حتما نشون بدم چیز جالب. خیلی باحاله. حالا میایم اینور یه چند تا تابلو مثال پوستر. باز اینجا پوستر اینا بود. نتونستم فعلا اینو بعد چیز کردی کنیم بالا پایینه. آخر سرم خواستم پیج اینستام بهت نشون بدم و من کار طراحی میکنم. اگه خاصی بمونن، اگه نه من قطع شد. حالا گفتم دیگه این پیج اینستام. حالا اگه توکیو آندرلاین دیزاین خواستین یه تیکر بذارین دیگه. من طراحم و چند تا کارام حالا از اینجا معلومه ولی کار خیلی خفن تری زدم و اگه واقعا مهمشم باز برمیام اینستا. ولی نه پیجم اگه خواستی بذار اینا هیچ. خفنه بچه‌ها ادم حمایتش کنید. خیلی خفن بود. به رومتور از 1 تا نمره 8 واقعا میخوام بدم. خدایش خوب بودی. من خیلی راضی بودم. ما راضی بودیم. برو بریم سراغ رومتور بعدی. لیتس گو. سلام ابوالفضل چطوری؟ امیدوارم که حالت خوب باشه. اومدم برو بریم نشون بدم ستامو برات بفرستم. لیتس گو. این نمای کلیه. حالا دونه دونه میرم برات نشون میدم. تازه داری چیز میکنی از میزت معلومه تازه خیلی. تجهیزات هم چیه؟ موسم که یه دونه PS5 پایین نداره. یه جوری اینجا جا کن خیلی خوشگل میشه این میزت. بلادیه فکر کنم W600 مکس. بلادیمی. بعد یه دونه اینجا کیبورد دارم. کیبوردم یه چیز خفنیه. اینم رد دراگون K530 W پرو گیمینگ کیبورد. باله. مانیتورم یه دونه مانیتور 32 اینچ 170 هرتز فکر کنم VG32 بود اسمش. آره ایسوسه. این تصویر زمینه رو من انداختم. بک‌گراندش خیلی خفنه. یه دونه هم هدست دارم اینجا. هدست هم فکر کنم کاورای هایپر اسپید ادیشن PS5. خفنه. اون پایینم یه دونه پلی استیشن دارم. این بالا هم که لپتاپم RTX 4070 با i7 13620. آرزوی ما. بالا هم که دسته هامه. و اینم نمای کلی میشه. نمای کلی دیگه ساده است. با اینکه پیسیت خیلی گرون. این لپتاپ خیلی گرونه. کلی RGB اینجا واسه که لایق قلب نارنجی باشه. آره والا. دمت گرم. به رومتور از 1 تا نمره 5 میدم. رومتور خودت رو حتما با تلگرام زیر بفرستید بچه‌ها. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. واسه ویدیو بعد خدا نگهدار.